بچه‌ها به این ویدیو خوش اومدید. امروز جلوی یکی از بهترین باشگاه‌های جوجیتسو ونکووریم. من چند وقت پیش یه ویدیو تو یوتیوب دیدم که یه بوکسور المپیک، قهرمان بوکس المپیک با یه دونه جوجیتسو کار حرفه‌ای همدیگه رو فایت کردن. بعد تو 6 دقیقه این جوجیتسو کاره 25 بار این بوکسور المپیکیه رو چوک کرد، یعنی خفش کرد و سابمیتش کرد. برام جای سوال بود که من تو این موقعیت چی کار میکنم، که به یکی از دوستام الیت که هم صاحب این باشگاهه و هم قهرمان جوجیتسو زنگ زدم و چالنجش کردم که ما همدیگه رو فایت کنیم. حالا امروز میخوایم بریم بالا همدیگه رو فایت کنیم، ببینیم که کدوممون میتونه این چالش رو ببره. برو بریم. What up, what up? What's going on? How are you, bro? Good to see you. Welcome. Thank you. Let's do it. I'm ready. Let's do it. Let's go, let's go. بچه‌ها این الیوته و اینکه الان بهتون توضیح میده که مسابقه‌ای که برده، کربندش، همه‌شو بهتون یاد میده. من واقعا هیچی از جوجیتسو حالیم نمیشه. حالا من با شما یاد میگیرم. What's going on? My name's Elliot. I'm actually a co-owner of this gym, Kazushi Grappling. I've been training for about a year and about 9 months now, and in that time I've competed in 2 tournaments, won gold at both, and I just got my blue belt. So roughly it takes you around, if you're fast, I would say like 8 months, and if you're slow, probably 2 years, but it's more about being consistent in training. So if you show up every day, then it's faster, but obviously if you come here and there, then it takes a bit longer. So. Makes sense, makes sense. So, how many rounds should we do? We are gonna do 3 rounds of 3 today, 3 rounds of 3 minutes. Yep. How many times do you think you can submit me? I think it's gonna be pretty easy, probably 15 times. 15 times, okay, good. I guess we're gonna find out. خب بچه‌ها وارم اپ تموم شد. میخواد به من یه سری تکنیک‌ها رو یاد بده، ولی من گفتم بیا اول یه راوند همدیگه رو فایت کنیم، به خاطر اینکه من هیچ تجربه‌ای تو این ورزش ندارم، ببینیم که چجوری پیش میره، بعد میتونی چند تا چیز بهم یاد بدی. ازش راجع به قانونای این بازی پرسیدم، گفت تنها قانون اینه که وقتی که داری خفه میشی دیگه نفس نمیتونی بکشی، دستاتو اینجوری میزنی که یعنی من دارم دیگه میمیرم و من تو رو ول میکنم. کلا فکر کنم قانونم تو اصل جوجیتسو همین باشه، نمیدونم من واقعا. حالا بریم ببینیم که راوند اول چجوری پیش میره. بچه دستاشو نگاه کنید. شو یکم ترسیده. He's kind of strong, so I'm kind of scared now. حالا نمیدونیم میخوایم قدرت ببینیم به تکنیک غلبه میکنه یا نه. My plan was to do a couple submissions and teach you how to do those. So the rear naked choke. So when you're here, when you get this back position,
right? I want my chin to be stuck right here. Zero space, right? And what I'm gonna do, I'm gonna try to feed this all the way to this back of the shoulder. And then maintaining this space, I'm gonna bring this arm far and in to the back, and I'm just gonna pull this back, and it's gonna lead to a choke. You do it to me. Here. Here? Yeah, so your chin is right here, yeah. And this, so I'm gonna try to grab this, right? So what are you gonna do? You're gonna come out all the way, because I can't grab it. You're gonna feed it to the back of my head, yeah, and then you're gonna pull this elbow back. There you go. بچه ها فعلا راوند اول 3 یا 4 بار، راستش یادم نیست، کسی یادش نیست. منو سابمیت کرد، یه لحظه اون وسط گرفته بودمش. اوکی فعلا داره میبازه چون 15 times right. 6 دقیقه وقت دارم که نذارم 11 بار منو خفه کنه. ببینیم چی میکنه. بچه الیت انرژیشو خیلی بهینه تر نسبت به من مصرف میکنه. یعنی اگه من تکنیک ها رو بلد بودم داستان خیلی متفاوت بود. ولی بچه یه چیز خیلی باحال هم بود که تو این باشگاه اسمش کوزوشی گرپلینگه. هفته پیش یه ایونت یو اف سی بود اینجا تو ونکوور که همه فایترهای معروف اینجا بودن. بعد یه سری از فایترها مثل ولنتینا شفچنکو، نمیدونم میشناسید یا نه ولی خیلی اینجا معروفه، اومده بودش دقیقاً تو همین رینگی که ما تمرین میکرد. راوند 3 از همه راوندا فرش دارم. این دفعه بهش یاد میدم که یه بچه رشت میتونه با بچه کانادایی چیکار بکنه. شمارش از دستمون در رفت. نمیدونیم که bro feel my brother she's laughing at me. ارشی همش کل فایتر به من میخنده. نبردی بود. شمارش از دستمون در رفته واقعا. Okay, I'm gonna tell them. So I have a black belt in Hapkido, which is what I think Korea uses in their army. And then that, compared to what we did right now, let's say we're in a street fight or something, no chance, right? Yeah, because even if you're like combat striking, Yeah, as soon as I shoot, done. that's game over. A lot of punching, everything comes from the legs. If you're down on the ground, No legs. there's nothing you can do. Yeah. باشه نتیجه میگیریم که واقعا کسی اگه جوجیتسو تمرین کرده باشه، من تا 14 سالگی هاپکیدو تمرین میکردم و تو ایران حتی چند بار اولم شده بودم که من مشکی داشتم، ولی واقعا در مقایسه با جوجیتسو، حتی تو اون ویدیویی که یوتیوب دیدم یارو بوکسور المپیک بود نمیتونست بین اینا دوام بیاره. من فکر میکنم 14 بار منو تو 9 دقیقه سابمیت کرد، ولی انقدر بهینه انرژیشو مصرف میکرد که اصلا واقعا هیچ جونی واسه من توش نمیموند. نتیجه اخلاقی اینه که هیچ وقت دعوا نباید بکنید. اگه کسی خیابون دیدید ازتون یکم کوچیک‌تر و اینا، فکر نکنید که میتونید هر کاری میخواید بکنید، چون یهو دیدی جوجیتسو بلد بود اومد شما رو ترکون. همین الیت اول که شروع کرده میگفت یه بچه چینیه، انقدر اومد دقیقا همین کاری که من کرد با این کرد و این قشنگ خفش کرده بود. مرسی برو. Thank you so much. Thank you. حالا اگه
میخواید من برم 1 ماه کلاسای فشرده بردارم، 1 ماه صبح تا شب تمرین کنم خودم بکشم، برگردم اینجا با الیت دوباره این مسابقه رو بدم و بهتر کنمش، لایک های این ویدیو رو به 2000 تا برسونیم. اوکی؟ همون لحظه میرم بهترین ترینر ونکوور رو میگیرم، همینجا بوک میکنم، برمیگردم مسابقه میدیم. برو بریم. I'm gonna leave a trail and you're just gonna wipe it this way. Like this? Yeah, like that way. Yeah. Got it. Next level. حرفی واسه گفتن واقعا دیگه ندارم. خیلی از چیزی که فکر میکردم سخت‌تر بود، ولی راستشو بگم فکر میکنم با 1 ماه تمرین کردن بتونم. 1-2 بار نزدیک بود بگیرمش این وسط، ولی خب well, because you won. بچه‌ها اسم این باشگاه از کوزوشی، یعنی که بالانس رو از بین، یعنی بالانس رو خراب کردن. ساعت 9:24. آخرین باری که اینقدر دیر خوابیدم واقعا یادم نیست.